بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و آداب دارم خدمت دانشجو معلمان و معلمان گرامی. این جلسه می‌خوایم راجع به روش‌های تدریس با هم صحبت کنیم. روش‌های تدریس نوینی که در واقع روی فعالیت دانش آموز متمرکزه و دانش آموز رو کنجکاو میکنه، دانش آموز طرح سوال میکنه و میتونه در واقع به نوعی اطلاعات قدیم و اطلاعات جدید دانش آموز رو به هم دیگه پیوند بزنه. در روش تدریسی که جلسه قبل خدمت شما عرض کردم، در گذشته روش تدریس روی آموزش مستقیم مانور میداد و روی معلم متمرکز بود و همه کار معلم بود و هر آنچه که معلم به خورد دانش آموز میداد همون رو از دانش آموز تحویل میگرفت. اما روش‌های تدریس جدید در واقع میگه که دانش باید توسط دانش آموز ساخته بشه. ما این جلسه و جلسات بعد رو میخوایم روی این در واقع ساختار و این روش‌های تدریس با شما صحبت بکنیم، من جمله روش‌های مثل روش یادگیری معکوس، مثل روش مشارکتی، مثل روش‌های گروهی و روش‌های دیگه که در واقع کمک میکنه در واقع دانش توسط دانش آموز ساخته بشه. من توصیه‌ام اینه که معلم‌های عزیز و دانشجو معلمان گرامی در سر کلاس این روش‌های تدریس رو به کار بگیرن تا یاد بگیرن به نسبت مخاطبشون و به نسبت کلاس، به نسبت نیاز دانش آموزها یکی از این روش‌های تدریس رو به کار بگیرن. یادگیری فعال چیه؟ یادگیری فعال یعنی اینکه در کار گروهی شرکت کنیم و با یکدیگر همکاری کنیم و مفاهیم رو در دنیای واقعی به کار بگیریم. این نیاز به تلاش زیادی داره، اما باعث میشه بهتر یاد بگیریم و اون چه مطالعه کردیم رو در موقعیت‌های دیگر استفاده کنیم. بد نیست بدانید وقتی فرد میخواد مطلبی رو یاد بگیره با خودش 2 سوال میپرسه: آیا میتوانم مطالب رو درک کنم، بفهمم؟ آیا نیاز دارم بدانم یا نیاز به دانستن دارم؟ وقتی میپرسم آیا میتوانم مطالب رو درک کنم، در واقع من اطلاعات جدید رو روی پایه دانشی که از قبل داشتم میگذارم. اگر این پایه تشخیص داده نشه، مغز اون مطالب جدید رو دور میندازه. به عبارت دیگر مغز نیاز داره تا اطلاعات نورونی رو بسازه تا به مطالب جدید وصل کنه. برای همین یادگیری فعال نیاز به زحمت فکری و ذهنی زیادی داره. وقتی میپرسم آیا نیاز به دانستن دارم، مغزمان اونهایی رو که نیاز به دانستن داره به اونهایی که نیاز نداره و فراموش میشه تفاوت قائل میشه. اگه مهم نیست که اطلاعات جدید تا ابد استفاده بشه، مغز اونها رو دور میندازه. اگر مغز بدانه که به اون مطالب نیاز داره، مثلا اگر بخواد در فعالیت‌های اجتماعی یا در موقعیت‌های اجتماعی به کار بگیره، اون رو در حافظه بلند مدت قرار میده. برای اینکه استفاده کنه یاد بیاره، هر از چندگاهی باید اون رو به کار بگیره یا بهش فکر کنه. در پارت دوم میخوام از روش دکتر وایمن صحبت بکنم که بسیار بسیار جالب هست و شنیدنی.